اونجایی که برادرمون توقف کردن، آیه 125 سوره انعام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. فمن یرد الله ان یهدیه یشرح صدره للاسلام و من یرد ان یضله یجعل صدره ضیقا حرجا کأنما یصعد فی السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. 3 آیه هر کدوم زیباتر از قبلی و شبیه این آیه در قرآن زیاد هست و کل قرآن جمع شده تو همین آیه و انشراح صدر ایجاد میکند. معنی ظاهری این آیه رو من بگم، بعد میپردازم به تفصیلش به اون اندازه که خداوند تبارک و تعالی به ما و شما توفیق خوب گفتن و توفیق خوب شنیدن و خوب عمل کردن عنایت بفرمایید. معنی ظاهریش یک نقطه خیلی ظریف هم هست که پیشرفت علمی اونو ثابت کرده و از اونجایی که دانشجوهای علوم پزشکی هم اینجا هستن، من برمیگردم به چند شب پیش. یک آیه تو خاطرم بود که تفسیر بکنم ولی فرصت نشد، دیگه رد شدیم. اون آیه هم یه اشاره‌ای بهش میکنم. از نظر علمی چیزهای ثابت شده که بد نیست بدانن. خب فمن یرد الله ان یهدیه یشرح صدره للاسلام. یک کسی که خداوند اراده هدایت اون بکند و قصد خیر برای اون داشته باشد و هدایت را برای اون بخواهد، قلبش را منشرح میکنه، قبل از هدایت آماده میکنه برای پذیرفتن هدایت. در نتیجه هدایت به محلی برخورد میکنه که زمینش فراهم شده و خداوند آماده کرده که این دل هدایت بشه، چون خصوصیاتی درش دیده، طلب درش دیده، زمینه رسیدن هدایت به قلبش هم فراهم میکنه. و من یرد ان یضله، کسی که قصد هدایتش کرد نخواست هدایت بشه، یه وقتی سوء تفاهم نشه. خداوند گفته و من یرد ان یضله، کسی که خدا خواست گمراهش بکنه. خداوند نمیخواد بی خود و بی جهت بندگانش را گمراه بکنه. کسی که خداوند دوباره معنیش اینه قصد هدایت بهش میکنه اما اون نمیپذیره هدایت خداوند، اینجا گمراهی خود به خود نصیبش میشه. و تشبیهش خیلی زیباست. یجعل صدره ضیقا، اونقدر سینهش و قفسه سینهش و قلبش و دلش تنگ میشه، فشرده میشه، به هم کوبیده میشه که حد و حسابی ندارد. وقتی گمراهی در دل قرار میگیرد، دلو میفشارد، دلو تنگ میکنه. وقتی هدایت مجرای هدایت در دل تنگ میشه، دلو میفشاره. هرچی مایه حیات تو دل هست، از خونهای پاک چه مادی چه معنوی، میفشاره تا همه بچکه و دل خشک میشه. بعد تشبیه میکنه. این 1427 سال پیامبر پیش تلاوت کرده. خوب دقت بکنن اونهایی که اهل تحقیقن، خصوصا دانشجوها. بعد میگه یجعل صدره ضیقا حرجا، مضطرب، فشرده، لرزان. حالا تشبیهش رو ببینید که انما یصعد فی السما، مثل این که در آسمان داره بالا میره. یصعد یعنی تکرار میکنه بالا رفتن در آسمان و هی بالا میره، هی بالا میره تا جایی که دیگه چه اکسیژن کم میشه. اکسیژن که کم شد چه حالتی بهش دست میده؟ نفس تنگی. از کجا میفهمه پیامبر صلی الله علیه وسلم کسی که در آسمان بره بالا 1427 سال پیش که اگر کسی در آسمان بره بالا اونجا اکسیژن کم میشه،
هی نفس تنگی بهش دست میده. این تشبیه میکنه کسی که خداوند هدایت رو از دلش میگیره و دلش رو فشار مضطرب میشه، مثل که نفس تنگی بهش دست میده میره تو هوا. طرف تو هواپیما نشسته، اکسیژن تنظیم شده تو هواپیما، بازم چه؟ وقتی میره بالا بعضی ها کم میارن، 24,000 پا، 25,000 پا، 30,000 پا. سبحان الله، چه تشبیه بلیغیه. این یکی از آیاتی که نشان دهنده اینه که پیامبر صلی الله علیه و سلم از جانب خدا میگفته. سوار هواپیما که نشده، اون با براق رفته، بدون دستگاه اکسیژن رفته. فاصله خورشید تا زمین چقدره؟ قابل تصور نیست که چقدر رفته. خورشید که چقدر به زمین نزدیکه.